سلام. امیدوارم حالتون خوب باشه دوستای گلم. ما خوابگاه بودم، بعد اومدم بیام بیرون قدمی بزنم. خوابگاهمونم دور سبز میدونه. بعد ارزم بزرگ که دارم میرم پیش داداشم و خانوش اینجا شیرینی پذیر فروشی دارم. این مسیر قشنگی. الان هم رشت بارون اومده. تاریخ هم 15/6/4 و خیلی هوا عالیه، واقعا هوا عالیه و یه بارون مشکی هم اومده. تصمیم گرفتم به جای بتونم این مسیر یه تیکی فیلم بگیرم. این مسیر قشنگی سبز میدون رو میره از پیرسرا سمت پیرسرا میره محله پیرسرا، بهش میگن محله قدیمی رشته و محل بالی. حالا میخوام فیلمش هم بگیرم شما هم ببینیم. این مسیر زیبا، بارون هم اومده، ببینیم خیلی خوبه، خیلی خوبه. خدای شکر. این هم اون برم ببینیم. اینجا هم سبز میدونه، خیلی میدون قشنگی. من هر روز تقریبا میام دور این میدون پیاده روی. واقعا زیباست اطرافشه. بارونیشو تا حالا ندیده بودم. الان بارون فوق‌العاده اینجا، فوق‌العاده سریع. 1 2 3 انگار یه دوش آبی اینقدر سریع. سریعشه دارم اون برسه گرفته بارون اومده. انشالله به زودی هم دوربین محتوا عوض میکنم. الان با گوشی های عضو پاکت 3 بگیرم. خیلی راحت تر باش تولید محتوا کردن، هم با کیفیت تره، هم کمتر می‌لرزونه. اینجا نونواییه. این نونوایی فوق‌العاده شده. الان وارد محله پیرسرا میشیم. البته اینجا جمعه است، بسته هستن این خورده مغازه ها، ولی خب در هر حال جمعه هم باید این مغازه دی سرکش هم قدیمیه دیگه، ولی خب باحاله قشنگ. این شست همه جا رو قشنگ شست. جلو نردشگیش بود. من بیشتر سعی میکنم که دوستم خودم زیاد بگیرم. دوستم خودم که خوب باشم صحبت کنم. حالا دوباره بریم کنیم و خلاصه این عضو پاکت رو ایشالله به امید خدا بگیرم. هم کیفیت تصویر بهتر میشه، هم تصویری بود.
خب پس شد اینجا محله پیرسرا رشت. شب و روزش هم قشنگ. یکم نزدیک ماشین باشه خیلی سفیست میشه. تازه 5 دقیقه و 30 ثانیه شده. بکنم 10 دقیقه راه باشه. وقتی هوای تازه خوب فرش دیدم یک قفص خوشگل کوچولو و اینکه اون عضو پاکت هم سبکه، گوشی موبایل سنگینه. من یه دستی میگم دستم چه پر آبه. محله شلوغی هم هست. تازه این جمعش البته رشت هم این هفته کلا شلوغ و تعطیلات بود دیگه. سعادت محمد و رضا و این خیلی درخت خوب. من هر موقع از اینجا رد میشم این درخت تحصیل میکنم. خیلی خیلی واسه این شاید درخت حالت استواییه. برو خودم سلام. خب اساس من خواهم تو ویدیو حرف میزنم جذابیتش بیشتره. اینقدر برای خودم آره لازم عضو پاکت خیلی خوب سر پیشتون دیگه بگیرم و لذت بیشتری کار انجام کار طور محتوا کار آسان تر می شود. آسان می شود برای آسانی ها. فر بخوریم. فر ببخشید شیرازی رو میگم بریم فری بخوریم. بریم دوری بزنیم چرخ بزنیم فری بخوریم. اینجا پاور رو براییم کار من نشد. خلاصه من اینا میخوام برای اول این یک سری گرفتم از خوابگاه. گفتم بیام اینجا کنم. از خوابگاه شروع کنم که این گرفتم که مسئولش میشه برشم در مواقع مرتضا دارشم دیگه. آره ادیت و داستان ها نداریم. مسئول سیبا رو گرفتیم صحبت کردیم و ما ببینیم فیدبک میگیریم از این روش. من یه مسیر زیبا رو فیلم بگیرم حالا هر جا که هست الان رشت و صحبت کنیم.
مختصر بره جوری به عجب هوایی خودش خیلی خوب عالی اینجای شهر هیچ موقع اینقدر تعطیل و خسته نیده بودم تا تو بارون هم اومد قشنگ بچه همه هر کی هم بود تعطیل کردم این صبح اینجا غل و غله ماشین ها اینجا تو هم دقیقا لولیدن من یه 360 درجه بودیم براتون سر شاهراه معروفشه که فروشگاه معروف هست به صابری خیلی شلوغه و به قول معروف ارزون فروش خیلی معروف دیگه همیشه شده لوکیشن اونم اینجاست به شکل دیگه دور تا دارم همهش مغازه مواد فروشی و قصابی و این داستان هست خیلی محل شلوغ البته بازار این یکی از بازارشه بازار اصلی ترش میشه سمت میدون شهرداری حالا انشالله تصمیم دارم 2 تا ولاگ دیگه رو بگیرم بعد این یکی ولاگ درست کردن شیرینی کلمپه کرمان در رشت و یکی هم ولاگ میدون بازار سنتی رشت سمت میدون شهرداری اوه همه تعطیل کردن داداشم اینا هم تعطیلن این مغازه داداشم ایناست هلو گلاب توی سمت پیرسرای رشت خب 12 دقیقه نیم خدا شکرت این مسیر دیگه شبتون بخیر باشه حالا شاید یه بار روزشم گرفتم شبش هم خواست و بارون